میدونی که من کمتر از خواب اینجا حرف میزنم، لیکن اینجا یه قصه بسیار مؤثریه، اینو میخوام نقل کنم خدمتتون. یکی این قصه مال 50-60 سال پیشه. یکی از خطبای زبردست دمشق، رسول اکرم علیه السلام به خواب میبینه و با این خواب خیلی متأثر میشه و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرموده که من رآنی فی المنام فسیرانی فی الیقظه ولا یتمثل الشیطان بی. کسی که مرا در خواب ببینه مرا در بیداری خواهد دید، یعنی در روز قیامت اون رو خواهد دید. شیطان به شکل من نمیتونه در بیاد. این حدیث هم در بخاری، هم در ترمذی و هم در مسند احمد. و مؤمنانی که پیغمبر خدا رو خواب میبینن خوش به حالشون. میگه وقتی که من پیغمبر خدا رو خواب دیدم به من گفت که به همسایت فلانی، این همسایشیه که به اصطلاح دکاندار بسیار متواضع بوده، در پهلو مسجد دکانی داشته، به همسایت فلانی بگو که تو همراه من در بهشت هستید. این امام مسجد، این امام جمعه به اصطلاح میره پیشش، میبینه که این هم از عموم مردمه، میگه من یه بشارت دارم برات، یه مژده بهت دارم از رسول خدا، لیکن من بهت نمیگم مگه اینکه من بدونم تو چیکار کردی با خدات. قبول نمیکنه، میگه نه، اصرار میکنه، میگه باشه بهت میگم. میگه من ببخشید، وقتی که نامزدی کردم، ازدواج کردم، در ماه پنجم دیدم اه همسرم بچه داره ماه نهمشه. یعنی چی؟ یعنی بچه مال من نیست. این لغزیده. من میتونستم رسواش کنم، میتونستم طلاقش بدم، میتونستم خرد و خمیرش کنم، لیکن کاری کردم که به دست من توبه بکنه. یک دایه آوردم نصف شب، در شب اونو واز حمل کرد، بعد بچه را زیر عبام گرفتم رفتم داخل مسجد. مردم داشتن نماز میخوندن، بچه را گذاشتم دم در. مردم که اومدن بیرون دیدن ای بچه پشت داره، منم اومدم گویا که اصلا خبر ندارم. گفتم قصه چیه؟ گفت نگاه کن یه بچه اینجا افتاده. گفت من حاضرم خود همیشه متکفل بچه بشم، به من بدیدش. بچه رو بر میداره، اساس که لقیته دیگه، و تربیتش کنه، بزرگش کنه. بچه رو باز میگردونه به مادرش و مادر توبه میکنه به دستش. ان الله یأمر بالعدل والاحسان، خداوند به عدل دستور میده و به احسان. عدل اینجا اینه چی؟ میتونه طلاقش بده، میتونه به قدمش بدنش بیرون برو گم شو. دیگه خداوند چی دستور احسان هم داده. الان اینجا از رسوایی نجاتش داد، از دربدری نجاتش داد. برای هر قضیه با عدل حل نمیشه، اما هزاران قضیه با احسان حل میشه. خداوند پرده پوشه، پرده پوشی رو دوست داره. ولذا انسانی که به این اسم خداوند متخلق بشه، اخلاقش از این بشه، با این اسم خدا نزدیک میشه. اما رسوا کردن مردم مشکلی رو حل نمی کنه. وقتی که انسان با این صفات متخلق بشه میتونه ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها، این اسم های خداونده، به این اسم ها انسان از این اسم ها رنگ بگیره، عبرت بگیره، درس بگیره و بدین وسیله به خدا نزدیک بشه، نه که بره سر قبر به خدا نزدیک بشه.
هندل بزنه و سینه خیز بره و قلقلقی بزنه، اینا کار، اینا شاعر شیطانیه که رافضیان درست کردن، اونا برای احمق کردن مقلدانشون.